نشان درایی و پلاستیک بجازی ها میگم فیلم بسونم آمدیز به رد کنه گوش امیر سام هم ردش دایی شوی برموشه جانی گریش سلما و بیچارگی و چرا بود یا میگو هم بره پروش کارش نمیکنی فقط برای کار کنیم یه 4 تا دار بیاریم ولی که در صابون اجازه داید 4 تا دار بیاریم اون سر همون 4 تا تخته ای هم یه داری بقید بینیمش که اول سقفش بارو نزنه مثل نه چی پلاستیکی بیان خوبی پلاستیک هم بخوب پلاستیک هم نیم نخوب کار کیم پر پیل نه ولی جاده باور کار کنم همه پلاستیکی تریم سوری میزنه سرم میاره شایی راستی خنده به هیچی هم نیم یه جفت همه رو میگوانی ندیوه چی گیر بونی آخرین چی نانو نیمه دیگه چی که وی نیرو راوتون دایم نیفت وقتی جا دایم دیگه نیفت جمع نکیدا انگشتر لازمش بدرم خب کشش شوی برپر نرز او دواره نرز بسوزی خودتا نصف سری بابی دستگیری نه فشارت بالا قرص بخوا دوباره قرصی هم خواهم هم خواهم حالا نون که پایی زیاد قرصی دیگه فشار هم خواهم خیلی روغن رسیده ها خیلی روغن تیم نه نه
میبینه نه نوی نسرای مثل نسرای نوی دلمی نخمی بسیم تاسی کسیلیه تو کم نمیبینه به خودم اینو بخوری مثل چی بود؟ ها اینو زعفران Avete pure dell'alcol. خوشگی بود که روغن شاند رای و کم نده چهار بایی چی کردی؟ حالا یا روشن چی کنم؟ این یعنی بگیلا زنی کرشون خواه یک کردی بازن نی بازن نه بازن سرگل میگه آیه سرگل تعمیل بنا سرش نه خفش کرده خود کارش ناشد خود آجرگل هم نمیشه یه نبیگه؟ آجرگل نمیشه که قشنگ یه نمیشه میرن لیزیا؟ ها یه نقشه همینه پلاستیک بوسشو پلاستیک بو گوازی پلاستیک بو گوازی ها اون همینه بشون ها
نریگه نشو سیار همشون سریع خب نم نریگه نسرش خب بیا که دایم سوگواره نجورو بزنه بیلوی چی نریگ باشیم باشم دسته چی تو دسته چی کیه نزدانه؟ بیم نکه بودم بیم نکه ساعتی بیم نکه و یکی بیم نکه کیه؟ خرسان چقدر؟ باید بله، سکنت پیاوی فتخار چخار هر هردی من تو حالا روی کیوی؟ چهار نسوتی کیوی؟ چه هر روز در رای سی حالا ما رو دیگه فیلم بسونم. حالا کیوی؟ زنیم تشناج سی رای تو روزی بیم تشنا. چی چه؟ خود پیری بوسی تو؟ حالا ما حسام به قشنگ زندگی تکو. ماله خام سر چهار. خوش نه بداشت بدم خب نیست به هر رای حالا منو ما سام میگم. کجا آوردم؟ منو. نیست کی داد یا؟ پیل نیست خب من پیل بی خدای خود میدم بیمارستان زینه نه حالا هر ما هر فیلم بین خام. سوالت کرده زینا حالش بدای حالا چهار زبونشونه جا باشینو چه هر تو پیل خیلی منو. خورس مرکای هر رو افتیار رایه فهمای که چه خبره منو کو حسام میگم. پیل نیست بابا الان مار پیل بیاد دست لا کنه واسه برام میسک خب چه بازی شادوری من میکشم آساتم نیست اونجا مونه اونجا ببین حسام نخواستم منونو یعنی هر روزی هم کارت بلاستون یارو هر روزی هم بلاستون یارو من قانونی آسایش نیلم سی تو من شکایت کنم برام من شکار شکایت کن کنم دولت آقا به حساب یاوان به چقدر من این نارم 3 میلیارد بدش آسایش داشته نارم عبدالشون خدامه 3 میلیارد بده حساب داشته عبدالشون خدای منون یا فیلم بیمود آسایش نیست منون حسام کی یاری میدی من نارم هر وقت دستم میرم کار کی بشم دستم حالا ما آسایش نیرم آساسی چه آسایش ما آسایش نیرم من چه چی که عجب عالمیه تو هم بی شخصیتی آشغال چه صاف تو هر رایی منم چه عجب آدمی شخصیتیه هر روز من چه مایی کنه یا کار میشه زلیل میشه خیم نخواهیم اینا کامو شکایت نکنم ولی فعل هم تو اذیت میکنه چه ما کرده ای چی چنه بیشرافتی ها عجب آدم بیشرافتی آدم هست آدم چیزی من نیه ایده تا زینه هم که رو بینی من چای ما کنه یا دیگه تناسود دیگه ولی عجب آدم بیشرافیتیه تو من چای ما کنه هر رویو دیگه باید جدی برای شکایت کنه فعل آره شکایتش کنی ما گم را شکایتش کن و گویم به کارشون سوام گاقا به پیلش میخواد شکایتش کن محل نوی نفکوره نه نه مشکورو سورم یارمش هر رو نام شورا چوی مایکنی پیا بازم خداش رو که میره سامیری نبی به ترسه این زینه حامله ایری نبی به ترسه سن مثل شوی به شده تاشی مردن در هر دو تاش انده سالجور نی بیا یکی اون نبیا من چیزه لیپیا راست میسینم کبریت حواست بود داغه یه خو نفریز دیرش رو نفریز بیا تو چی کاری بیشتری ماکی بیا تو چیزی میمانی اینا باید کار چکنم
دادگاه هم بگو شبیه تایی برش کارتش کنی برش کارتش کنی یه گوری بچه پیو خار بود خیمو نخواه خوی ما دو تازینه ای یا دو تازینه بیوه ایم همه کسی به نام نیره کرکیه دیم نام نیره کنی برش کارتش کنی بیا بخوز بیا نام ده یا آلو دوباره سرمه سرمه یخچه را نفت داره دا یخچه سایده این نکنی؟ آه سی چرا مونه دا؟ بیا جاتا بود تو بگی بخوز بیا جاتا بود بگی بخوز بیا خودم بیا نه والا ترسون دوباره بازم بیا مثل شوی ظالم شویو یه ولکنان نیست دیاری بود تا لا تو بیشی تامین تشبهت نه خودم بیا والا ظالم میره ترسون دوباره بیایه دو تامین ده چی کنی دوباره نه ازیت کنه رفته کنه نه کو با رفته نه کو رو صبرش که شو یخ زیب